This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian آموزش زبان فارسی. کلید تمرین 49. شما مشغول چه کاری بودید؟ چه کار می کردید؟ چه کار داشتید می کردید؟ من مشغول خرید بودم. خرید می کردم. داشتم خرید می کردم. وقتی که قطار به ایستگاه رسید شما مشغول چه کاری بودید؟ وقتی که قطار آمد من مشغول شستن دستهایم بودم. وقتی که زلزله آمد بچه ها چه کار می کردند؟ بچه ها در حیاط مشغول بازی بودند. وقتی که صاعقه آمد خانومتان چه کار می کرد؟ او در آشپزخانه مشغول آشپزی بود. مریم مشغول چه کاری بود که دستش را برید؟ او داشت با کارد بازی می کرد. او با کارد داشت بازی می کرد. موقعی که برق رفت شوهرتان چه کار می کرد؟ موقعی که برق رفت شوهرم در حمام بود. موقعی که هواپیما به زمین نشست تو چه کار می کردی؟ وقتی که هواپیما نشست من تو دستشویی بودم. موقعی که دسفول بمباران شد شما خواب بودید یا بیدار؟ همه مردم خواب بودند. وقتی که کشتی به ساحل رسید هوا چطور بود و شما چه کار می کردید؟ هوا آفتابی بود و من مشغول حرف زدن با دوستم بودم. هوا آفتابی بود و من با دوستم مشغول حرف زدن بودم. موقعی که بیمار بیهوش شد دکتر مشغول چه کاری بود؟ دکتر با پرستار حرف میزد. موقعی که آب داغ روی پایش ریخت شما چه کار کردید؟ آب سرد روی پایش ریختم.